أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين وهو خير ناصر ومعين. سلام عرض ادب خدمت شما عزیزان و علاقمندان قرآنی، خیلی خوش آمدید در برنامه فعلی و حاضر ما. قسمی که شما مستحضر هستید و برنامه های قبلی را مشاهده کردید، برنامه را تحت عنوان تجوید عملی سراج الکبیر آغاز کردیم از آدرس مجموعه قرآنی شیخ عبدالکبیر حیدری. از سورة العصر آغاز کردیم الى سورة الناس انشاءالله میرسانیم. فعلا در سورة المسد رسیدیم، انشاءالله آغاز میکنیم. بسم الله الرحمن الرحیم. تبت حرف تا از جمله رو استیفال است، نازک خوانده میشه. حرف با چون تشدید داره و حرف تا باید به یه حرف بچسبه و حرف با باید حق دو حرف برش داده شوه چون تشدید داره. تبت یدا الف مدی باید نازک خوانده شوه و دو حرکت هم کشیده شوه. خیلی خوب، یدا کشیده شد. بعدش میبینیم ابی کلمه ابی حرف اولش همزه است. خب پس ای طرف یدا الف مدی، ای طرف هم همزه الف مد، ای طرف سبب مد به وجود آمد. چون حرف مد در یک کلمه است، سبب مد در کلمه بعدی، به این مد میگن مد منفصل. میزان مد منفصل را میتونیم ما شما از دو حرکت الا پنج حرکت کش کنیم. خیلی خوب، یدا ابی، ابی همزه صفت تیزه داره، باید تیزه داشته. بی یای مدی باید دو حرکت کشیده شود چون یای مدی است. خیلی خوب، لهبن، لام نازک، ایدت شما نازک چون از جنرف استیفال هستن. بن تنوین داره، تنوین داره قد نون ساکن است. بعدش حرف واو قرار گرفتن و حرف واو از جنرف یرملون است و اینجا تنوین ما که در قد نون ساکن است ادغام میشه. ادغام ما هم باغنه است چون در یرملون چهار حرفش یمون، هر قد نون ساکن یا تنوین در چهار حرف یمونش ادغام شد با غنه همراه می باشد. اما حرف لام ریش ادغام غنه نداره، ادغام میشه اما بدون غنه. خیلی خوب، لهبی و لهبن خوانده میشه لهبی و تب تب، وقتی وقف کنیم میشه تب تب. خب یعنی از قاعده وقف اسکان تبعیت میکنه. یک چیز را شما دوستان دقت داشته باشید که وقت ساکن میکنیمش شما باز هم باید حق دو حرف برش باید بدهید. چرا؟ چون حرف با در اینجا تشدید داره، به این گونه باید بخوانیم. لهبی و تب و تب، به این شکل درست نیست که بگیم لهبی و تب و تب و تب، درست نیست. و تب و تب این شکل درستش است. خیلی خوب، ما الف مدنی، ما قلبش هم میم است، باید نازک خوانده شوه. الف ما این طرف ا همزه آمده میشه سبب مد، مد منفصل است چون حرف مد در یک کلمه، سبب مد در کلمه بعدی قرار گرفته. ما او همزه تیز ادا میشه و حرف غین از جمله حروف استعلاء است، باید پر خونده شوه. او نه. خیلی خوب، حرف بعدی نون است، بعدش هم الف آمده، الف ساکن مقابل مفتوح میشه، الف مدی باید دو حرکت کشیده شوه. اغنا عنه نون ساکن بعدش ادتشمه قرار گرفته. حرف ادتشمه یا ها از جمله حروف حلقی است، نون ساکن باید اظهار شود. حالا های ضمیر اشبا شود یا اشبا نشود؟ خب قاعده کلی ما این بود که هرگاه طرفین، یعنی دو طرف های ضمیر متحرک باشه، یعنی حرکت داشته باشه، های ضمیر به یک حرکت نوشته میشه اما به دو حرکت خوانده میشه. در اینجا میبینیم که ما قبل های ضمیر ساکن است، ما بعدش حرکت داره، درست، اما ما قبل ساکن است. در اینجا نمیتونیم ما شما های ضمیر را اشباع کنیم، عنهر عنهو خوانده نمیتونیم. پس چی باید بخونیم؟ ما اغنا عنه به یک حرکت. خب کلمه بعدی ما لوهو، ما الف مدی ما قبلش حرف میم قرار گرفته، باید نازک خوانده شود. لوهو لام باید نازک، ما لوهو. خب های ضمیر چی؟ ببینیم که دو طرفش حرکت داره یا نداره. ما لوهو های ضمیر ما قبلش لام زمه داره، ما بعدش واو آمده، واو فتحه داره. پس در اینجا طبق قاعده است دو طرف های ضمیر متحرکه. ما شما راحت میتونیم های ضمیر که با یک حرکت نشته شده، یعنی ضمه داره، این ضمه اشباع میکنیم، واو تولید میشه. ما لوهو و ما،
ماله وما. خیلی خوب. وما واو از جمله فی استیفال از نازک خوانده میشه. ما الف مدی، الف ساکن ما قبل مفتوح با دو حرکت کشیده شوه، چون ما قبل الف میم است و میم از جمله پر شده نیست، لذا الف هم باید نازک خوانده شوه. خیلی خوب. کسبه، کسبه هر سه حرف از جمله حروف استیفال است، باید نازک خوانده شوند. حالا اگر وقف کنیم، حرف با از کدام نوع طریقی وقف تبعیت و پیروی میکنه؟ اسکان. چرا؟ چون حرف آخر ما نه دو زبر داره که تبدیل به الف شود، نه تای گرد یا تای ترنیس است که به دشمت تبدیل شود. کسبه راحت میم کسب، کسب چون ساکنش میکنیم و حرف با در اخیر قرار گرفته، اینجا چیکار میشه؟ قلقله میگیره. قاف تا با جیم دال هرگاه ساکن باشن قلقله میشن. قلقلام ای بود که حرکت مختصر، نه حرکت کامل. کسبه، کسبه، کسبو نشه، کسب، کسب، ای از قلقله. خیلی خوب. آیت بعدی، سیصل. سه حرف سین از جنوب استیفال نازک خونده میشه. یس، یس حرف صاد از جنوب استعلاز باید پر خونده شه. لا الف مدی است، باید دو حرکت کشیده شوه. ما قبل الف هم چون لام قرار گرفته باید نازک خونده شوه. سیس لا، سیس لا، نه نه، الف مدی دو حرکت کشیده شوه. رن، رن حرف را دو زبر داره باید پر ادا شوه. بعد از تنوین حرف ذال آمده. حرف ذال نه یرملون است که ادغام شوه، نه حرف علقی است که اظهار شوه، نه حرف با است که تنوین ما شما بتانیم اقلاب کنیم، بلکه از جمله حروف باقی مانده است حرف ذال. لذا موی تنوین ما در حقیقت نون ساکنه است اخفا میکنیم. نارنز، نارنز. خیلی خوب. ذ الف مدی دو حرکت کشیده میشه، مقابل الف حرف ذال آمده نازک خوانده شده. ذ ت لهبن، لها از جمله حروف استیفال از باد نازک خوانده شده. بن هم که تنوین است در هنگام وقف، چون تنوین دو زیر است از قاعده اسکان تبعیت میکنه، ساکن میشه. لهب و قلقله هم باید بگیره. وم، وم امزی وصل وسط خوانده نمیشه، حرف واو و میم وصل میشه و میچسبه. وم را حرف را چون فتحه داره باید پر خوانده شود. و امراته، اینجا باز های ضمیر داریم در اخیر، دو طرف شما حرکت داره. ما قبل های ضمیر حرف تا ضمه داره، ما بعد شما حرف ها فتحه داره، پس با یک حرکت نوشته شده با دو حرکت میخوانیم، یعنی اشباه میکنیم. و امراته هم، و امراته اشباه میشه. هم میم چون تشدید داره غنه میگیره، دو حرکت باید برش غنه بدیم. هم. خیلی خوب. الف با دو حرکت کشیده شوه. یک مطلب، مطلب بعدی ما قبل الف چون میم آمده، میم از جمله حروف پر شده نیست، باید نازک خوانده شوه. حمالت الحطب، لام باید نازک خوانده شوه، هر دو لام. حمالت الحطب، حرف توی باید پر خوانده شوه. حرف با هم که حطابه است کسره داره است، وقف کنیم ساکن میشه. حطب، قلقله هم باید بگیره چون ساکن میشه. حطب. خیلی خوب. آیت بعدی، فی یای مدی از دو حرکت کشیده شوه، جی یای مدی از دو حرکت کشیده شوه، دی ها ها الف مدی از دو حرکت و نازک هم باید خوانده شوه. حب لون، حب حرف با قلقله میشه چون ساکن است، لون تنوین است، باید بعدش هم چون میم آمده، میم از جمله حروف یرملون ادغام میشه. حب لون من، باید غنه هم بگیره. حب لون من، نون ساکن بعدش باز میم قرار گرفته، ادغام میشه، ادغامش هم با غنه. میم، میم سادن. خب چون دال دو زیر داره، تنوین جر داره، وقف کنیم از قاعده وقف اسکان تبعیت میکنه، میشه مسد. ساکن هم که شد قلقله فراموششان نشود. مسد. خیلی خوب دوستان عزیز، رسیدیم در تجوید عملی به قسمت اخیر سوره مسد. در این قسمت برنامه از استاد بلال غنی‌زاده تقاضا میکنیم که سوره المسد را برای ما شما به صورت ترتیل تدبیر و خوانش بگیرن. قبل از او از عزیزان و دوستانی که ما را در پخش و نشر کلیپ های آموزشی ما برای شما عزیزان حمایت کردن و کمک کردن جهان سپاس و تشکر میکنیم. تا برنامه بعدی شما را به خداوند منان میسپاریم. الله حافظتان باد. سلام احترام خدمت شما قرآنیان عزیز، امروز در جلسه نهم قرار داریم و درس امروز ما سوره مبارکه مسد هست. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم.
تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله وما كسب سيصلى نارا ذات لهب وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.